قصه غریبی. این قصه طولانی برای آنهایی که دور از وطنند و دور از وطن زهر غریبی را میچشند. باز آمد به سرم روز فراق، سوزدم باز غم و سوز فراق. باز من ماندم و چند حرفی پریش، باز من ماندم و این سینه ریش. باز من ماندم و تنهایی و غم، باز من ماندم و سودا و علم. باز خونریز دو چشمان سرم، باز بشکسته همه بال و پرم. باز دورم زی بری مادری خود، باز پزمان شدم خواهری خود. باز من مردی مسافر شدم، باز غمناک و مهاجر شدم. باز دور از وطن و خانه شدم، برده مردم بیگانه شدم. باز من گپ شنوی خوجه اینان، گاه محتاج به یک پاره نان. گاه اگر قند خورم زهر شود، هم شکر قند خورم زهر شود. از 200 شهر کسی بیگانه، که در آن روز بری شاهانه. خوبترش آن که به یک ویرانه، در وطن باشی و با جانانه. باز امروز غریبم افسوس، چون که بود است نصیبم افسوس. باز افسوس که من خسته دلم، خارم و زارم و بشکسته دلم. باز من دور از آغوش نگار، دور دورم زی لب نوش نگار. باز مانند منی سینه کباب، باز همتای منی زار و خراب. چقدر تاجک دیگر اینجا، چند بی خانه و بی در اینجا. از پی روزی پریشان شده اند، بند این غربت سوزان شدند. این یکی ناله کند از غم زن، دیگر ناله زی دوری وطن. این یکی فکر به فرزندانش، که چی حالند جگربندانش. بر چی حالند کجا میداند، حالشان چیست خدا میداند. این یکی ناله جانکاه کشد، با علم آن دیگر آه کشد. در غریبی دیگری در بدر است، مادرش میمورد و بیخبر است. این یکی بیخبر از مرگ پدر، دیگری بیخبر از جشن پسر. میردان یک به علم زار و غریب، دیگری با اجل خیش قریب. این یکی گم شده بی نام و نشان، نوبهاری دیگری گشته خزان. این یکی با غم دیدار مرد، دیگری با غم و آزار مرد. این یکی آمده با 100 هوسی، تا که روزی بکند دست رسی. رفته با این پولی دریافته اش، بلکه با خون جگر یافته اش. جشن و بزم و طرب آغاز کند، بهر یار در دل باز کند. یا کند جامه دامادی به تن، با عروسش برود سوی چمن. لیک حیفا که همه امیدش، همه امید دل اسپیدش. بیرون از خاک وطن باد شود، خنجری بر دل کوهزاد شود. مادران در پس در بنشسته، با دل غم زده و بشکسته. نگران بر ره فرزنداشان، تا که آیند جگربنداشان. همه شب تا به سحر دست دعا، کرده بالا طلبت روز خدا. که خدایا تو نگهدار شوی، تو به فرزندک من یار شوی. تا بیاید سلامت پیشم، بشود مرهم قلب ریشم. ناورد گرچه پول و گنج و زرم، بس بود آن که بیاید ببرم. تو سلامت به درم آر ورا، هر کجا هست نگه دار ورا. این یکی رهنگری راه پدر، دیگری رهنگری راه پسر. دلبر چشم به راه یارش، در غم دیدنی هم اسرارش.
همه دارند مسافر پدره، همه دارند مهاجر پسره. همگان منتظری همدیگرند، و امید برهی هم نگرند. نگران رهی من کیست؟ عجب. پس از این قسمت من چیست؟ عجب. شاید آن یار مرا منتظر است، مادری زار مرا منتظر است. من در اینجا غم ایشان دارم، مثل آنها دل پزمان دارم. گر روم زنده به سوی وطنم، دیگر از خاک وطن پا نکنم. بنگرم مادری رهپایم را، بنگرم یار دلارایم را. نروم دور دیگر از برشان، نروم شام و سحر از برشان. وطن ای مادری غم پروری ما، رحم کن بر دل و چشم تری ما. تا بکی دور ز خاکت میریم، آه ما تاجیک بی تقدیریم. بر وطن مرده امان می آید، تا بکی وضع چنین می پاید. همچو یک مادری غمخواره ما، گیر به کف این دل صد پاره ما. تا ز آغوش تو دیگر نرویم، در بدر زار و پریشان نشویم. خلاصه داد ز پیکار فراق، گم شود کاش که آثار فراق. خلاصه داد ز پیکار فراق، گم شود کاش که آثار فراق.